فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والا. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که همیشه صحیح و تندرست باشید و در سایه لطف الهی با دست خاشعانه به درگاه پروردگار متعال و قلوب و دلهای خاضعانه آرامش حقیقی رو به دست بیاریم. آرامشی که در سایه ستایش و نیایش به دست میاد. نمونه ای از آیاتی که مد نظر اون هست که باز میخوایم تأمل داشته باشیم بر اون، دو آیه خاتمه سوره بقره هست. دو آیه‌ای که رسول الله صلی الله علیه و سلم در ارتباط با این دو آیه میفرمایند که این دو آیه از کنزی از کنوز تحت زیر عرش پروردگار نازل شده که لم یعطها نبی قبلی، هیچ نبی قبل از من داده نشد بهش. آیات خاتمه سوره بقره رو ما همیشه میخونیم چون این آیات فضیلت و برکت بسیار زیادی رو داره، ولی تأمل روی مفاهیم این آیات کردن تا اینکه ارزش و حیثیت معنوی اون رو درک کردن نکته مهمی هست که متاسفانه کمتر بهش پرداخته میشه. سوره بقره بزرگترین سوره قرآن کریم در ابتدای این کلام الهی در برگیرنده وظایف متعدد و کثیری هست. موضوعات بسیار زیادی رو در ابواب مختلف در امور و مسائل متعدد برامون بیان کرده. اساسیات و تعهدات بنیادین دینی در ارتباط با عبودیت پروردگار و به همین صورت مسائل حقوقی در ارتباط با خلق رب ذوالجلال از پدر و مادر گرفته تا زن و فرزند و به همین صورت مسائل اجتماعی و اقتصادی که در بین جامعه انسانی از اهمیت خاصی برخوردار است و میاد ابعاد مختلفی از روابط بین الملل در ارتباط با جنگ و صلح هم مطالب زیادی رو در بر داره. در بین این همه وظایفی که در سوره بقره میاد، خاتمه‌ای در دو آیه هست که این خاتمه یک بسته ای از نیایش هست، دعایی هست که در ارتباط با تعهد و مسئولیت پذیری انسان نقش بسیار مهمی داره. وقتی که انسان کتاب الهی رو باش آشنا شد، دین پروردگار متعال رو مطلع شد، وظیفه خودش رو به نحو احسن انجام دادن برایش یکی از مهمترین اهداف و اغراض است و هم و غمش در ادای وظیفه به نحو احسن در کمال خود میرسه. آیات خاتمه سوره بقره در واقع یک
ابتدایی داره قبل از 2 آیه که این ابتدا بیانگر حاکمیت رب ذوالجلال یا یاد آورنده این موضوع هست که در واقع این هم ستایش هست. ستایشی که فقط در کلمات و الفاظ مختصر و کوتاه نیست. یک ستایشی هست که انشاءالله بهش خواهیم پرداخت، در الفاظ مختصر و کوتاهی هست. سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، الله اکبر. یه ستایشی هست که در حالت تفصیلی هست. قرآن کریم علاوه بر این که به ما آموزش میده الفاظی رو که در اختصار کامل مفاهیمی از ستایش رو در بردارن، ستایش تفصیلی پروردگار متعال به طور وسیع و گسترده در جاهای مختلف قرآن کریم به نظر میرسه. یکی از این آیات آیه 284 قبل از این 2 آیه اخیر هست که میگه لله ما فی السماوات و ما فی الارض. اختصاص به الله متعال داره. اون چی که در آسمان ها هست و اون چی که در زمین هست خاص او هست، مال او هست، ملک او هست. مدیر و مدبر فقط او هست. هیچ کسی با او شراکت نداره. لله ما فی السماوات و ما فی الارض. اون چی که در آسمان ها و زمین هست، اون چی که من دارم و شما داری و اون چی که همه دارن، همه مال الله متعال هست. در حاکمیت سلطه او هست. ان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به الله. این حاکمیت و سلطه از چیزی غافل نیست. این حاکمیت و سلطه بخشی از الله متعال ناپدید نیست. همه چیز رو الله متعال برش نظارت کامل داره و علم کامل و تام داره. این تبدو ما فی انفسکم، در درون خودتون، در این آسمان ها و زمین اگر عبور کنید، بیایید درون خودتون رو نگاه کنید. در درون خودتون اگر چیزی رو نگه دارید یا آشکار کنید در قلب خودتون، در فکر خودتون، یحاسبکم به الله. الله متعال شما رو با اون محاسبه میکنه. هر چی که وجود داره از نیت و اراده همشون در ضمن حساب و کتاب هست. حاکمیت الله متعال از هیچ چیزی یا هیچ چیزی از حاکمیت الله متعال بیرون نیست. فیغفر لمن یشاء و یعذب من یشاء. الله متعال اون کسی رو که بخواد به عاقبت سوء عمل کردش اون رو مبتلا میکنه و اون کسی رو که بخواد هم پوشش میده و مغفرت میکنه. لله ما فی السماوات و ما فی الارض. مال او هست. حاکمیت مال او هست. هیچ دخالتی در امر او، در حکم او، در رأی او، در نظر او کسی نداره. والله علی کل شیء قدیر. بر الله متعال بر هر چیزی اقتدار داره، بر هر چیزی قادر هست. فقط در ملک او نیست، در زیر قدرت او هست. شاید در ملک خیلی ها باشن ولی ملک طرف نتونه درش سلطه و حاکمیت داشته باشه. در هر حاکمیتی بالاخره نکته های ضعفی وجود داره. همه چیز رو نمیشه به حاکم پوشش بده. هر حکومتی یه بخش خلایی وجود داره. اما حاکمیت الله متعال هیچ چیزی از اون غافل نیست. الله متعال از هیچ چیزی از اون مخفی نیست. در ادامه با این بیان و وضاحت روشن مد و ستایش الله متعال میگه که آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون. رسول و مؤمنین بر اون چه که از جانب پروردگار متعال نازل شد ایمان آوردند.
اللهی که زمین و آسمان ها و تمام جهان در ملک و تصرف او هست و هر چیزی اقتدار داره. او شریعت و دینی رو فرستاد، او قانون و برنامه سعادت بخشی برای زندگی فرستاد. هم رسول ایمان آورد و هم مؤمنین ایمان آوردند. کل آمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله. همه ایمان آوردند به مقام الهی، به جایگاه الله متعال، و ایمان آوردن به فرشتگان که باز هم مقامی دارند در نزد الله متعال. فرزند الله نیستند بلکه بندگان عبادتگری هستند که شب و روز پیروی از امر الهی می کنند. عبادتگرانی هستند که از عبادت الهی هیچ لحظه ای غافل نیستند. فرشتگان به این معنا هست، یعنی وجود فرشتگان در واقع مناط تفکر ایمانیات نیست. وجود الله مناط ایمان به الله نیست. ایمان به مقام الهی و حقیقت وصف پروردگار متعال هست که ایمان حقیقی رو بیانگر هست. والله همه ایمان به الله دارند. ایمان به حقیقت ملائکه که بندگان عبادتگر الله هستند فرق ایجاد میکنه بین مؤمن حقیقی و کسی که عبادت کننده ملائکه هست و ملائکه رو نعوذ بالله فرزندان خدا میدونه. و کتبه و رسله، و به همین صورت به کتابهای الهی که الله متعال برای هدایت بشر از اول بدو خلقت تا به حال کتابهایی رو فرستاد و اونها رو رها نکرد برای هدایتشون، و این هست یکی از مصادیق رحمت الهی. لا نفرق بین احد من رسله، هیچ تفاوتی هم بین انبیاء او وجود نداره. همه انبیاء از جانب او بودند، انبیاءی که او فرستاده، و اطاعت اونها برای امتهای مختلف واجب بوده و همه اونها هدایتگر بودند، هر نبی که الله متعال فرستاده. و خاتم المرسلین هم در تایید همه انبیاء اومده و هیچ گونه اختلافی بینشون وجود نداشته. همشون به توحید الهی دعوت میدادند. اون تفرقه‌ای که بین ادیان وجود داره انبیا این تفرقه رو نیاوردند، پیروانشون ایجاد کردند. اون درگیری و جنگی که بین پیروان ادیان وجود داره خود انبیا این جنگ رو و این درگیری و نزاع رو ایجاد نکردن نعوذ بالله. پیروان با فهم نادرست خودشون این درگیری ها و اختلافات رو پدید آوردند. لا نفرق بین احد من رسله، همشون در یک راستا با اهداف مشترک و با مبانی فکری واحد برای بشریت فرستاده شدند. و قالوا سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر. وقتی که شناختند، وقتی که پی بردند حقیقت نبوت رو، حقیقت کتب آسمانی رو، مقام رب ذوالجلال، و به همین صورت عملکرد عبادی ملائکه رو به عنوان خلائقی که در عبودیت پروردگار مشغول هستند، وقتی که پی بردند گفتند قالو، نیایش شروع میشه، دعا شروع میشه، مناجات با رب ذوالجلال شروع میشه. سمعنا و اطعنا، شنیدیم
و پیروی کردیم. غفرانک ربنا، مغفرت رو از تو میخواییم پروردگارا، و الیک المصیر، به سوی تو هم بازگشت ما هست. این خاتمه دقت کنید، دو مفهوم نیایش و ستایش با هم پیوند خورده است. ستایش رب ذوالجلال در اول میاد، لله ما فی السماوات و ما فی الارض. نیایش به درگاه الهی در ادامه میاد، بر اساس مقام الهی، جایگاه الهی، شناخت پروردگار، شناخت کتب الهی و انبیا. خود به خود تعهد و مسئولیت پدید میاد که گفته میشه سمعنا و اطعنا، شنیدیم و پیروی کردیم. غفرانک ربنا، از تو مغفرت میخوایم. شنیدیم و اطاعت کردیم پروردگارا، ربنا سمعنا و اطعنا، سمعنا و اطعنا ربنا غفرانک. این مفهوم عبادی، این مفهوم دعا در ضمن آموزش و دریافت مفاهیم دینی یکی از مهمترین اموری هست که باید در ضمن مناجات با رب ذوالجلال در نظر داشته باشیم. هرگاه حقیقتی رو یافتیم بگیم سمعنا و اطعنا ربنا. هرگاه آموزه ای رو گرفتیم بگیم سمعنا و اطعنا ربنا. هرگاه حلال و حرامی رو گرفتیم بگیم سمعنا و اطعنا ربنا. دقت کنید، دعای ما در واقع مهمترین موضوعات زندگی ما هست. ما متاسفانه دغدغه ما لقمه روز و شب هست، دغدغه ما کار هست، دغدغه ما مشکلات اجتماعی هست، ولی اصل دغدغه ما و مشکل ما باید باشه عمل کردن به وظایفی که شناختیم، عمل کردن به اون چی که از دین الهی گرفتیم. بگیم سمعنا و اطعنا ربنا. و بعد از این در ارتباط با کوتاهی که در این باب صورت بگیره اعتراف کردن و گفتن غفرانک ربنا. و باز در ارتباط با نهایتی که بهش خواهیم رسید و الیک المصیر. میگیم دائما میگیم سمعنا و اطعنا ربنا غفرانک، ربنا غفرانک. الله تعالی همه ما رو مغفرت بکنه و ما سمع و اطاعت درست از فرامین دین خودش رو مرحمت بکنه. الله یار و نگهدارتون.